بر اساس اون چی که تا الان داخل این کانال بهش پرداختیم، ژنتیک بلوچ‌ها از چندین گروه مختلف تشکیل میشه. پس شاید این سوال براتون پیش بیاد که چرا ما بیشتر به قسمتی از نیاکان بلوچ‌ها میپردازیم که شامل اجداد ماد از ژنتیک اونها میشه. البته که ما سعی داریم به تمام وجوه تاریخی مردم بلوچ بپردازیم، اما اون چی که مسلمه اینه که واژه بلوچ رو اول همه اقوام پارتی که به این منطقه اومدن در اینجا رواج دادن. و دوم هم این که باید بگیم که منابع تاریخی واضحی در رابطه با سایر اقوام خیلی نمیشه پیدا کرد و روایات تاریخی بجامونده از قسمت پارتی قوم بلوچ بیشتر و معتبرتر هستند. مذهب گروه‌های مختلف انسانی در گذر زمان همیشه در حال تغییر بوده. اما باید بگیم که مذهب بلوچ‌ها در ابتدای ورود به مناطق توران، مکران و زابلستان اهوراپرستی بوده که هور به معنای آتش و به معنای اومدنه، یعنی اون چیزی که از آتش میاد، در واقع همون نور و روشنایی. در واقع بلوچ‌ها به شدت از تاریکی دل ترس داشتن و به نور و روشنایی علاقه واضح نشون میدادن. شاید شما اشتباها فکر کنید که اونها آتش پرست بودن، اما در واقع باید بگیم که آتش پرستی دینی برخواسته از هند باستان و بلوچ‌ها در واقع آتش رو از جمله مقدسات دین خودشون و واسطه‌ای میدونستن که میون آفریدگان و آفریننده ارتباط برقرار میکنه و صرفا به عنوان یکی از مقدسات دین بهش نگاه میکردن، نه آفریننده‌ای که باید بپرستنش. مذهب مردم توران و مکران هم در اون موقع بت پرستی بوده که البته بعد از ورود بلوچ‌ها به منطقه کم کم این مذهب از میون میره و مذهب اهوراپرستی بلوچ‌ها جایگزین مذهب بت پرستی میشه در منطقه. آداب دینی بلوچ‌ها بسیار ساده بوده و اونها در روز 3 بار عبادت میکردن: هنگام طلوع خورشید، هنگام غروب خورشید و هنگامی که روز به نصف خودش میرسیده. عبادتگاه‌های اونها هم آریان نام داشته که حتی ما امروزه هم میتونیم بازمونده های این معابد رو در داخل بلوچستان پیدا بکنیم که معبد آریان زوراک در شهر کیکان یا همون کلات امروزی واقع در بلوچستان شرقی و معبد آریان حلوان در شهر قزدار یا خزدار امروزی در بلوچستان شرقی که بر قله کوههای مرتفع بلوچستان واقع شدن از جمله این معابد هستند. همه مردم هم حداقل در سال 2 بار به این عبادتگاه‌های مقدس می اومدن که در واقع بالای کوه‌ها بنا شده بودن. بلوچ‌ها در بعد ورود به منطقه بلوچستان فعلی در واقع شامل مردم می شدن که به زندگی پس از مرگ اعتقادی نداشتن و مرگ رو سبب قطع اتصال اونها از دنیا و همچنین اهریمن‌ها می دونستن. در ابتدای کار بلوچ‌ها اجساد خودشون رو به جای دفن کردن در بالای کوه‌ها می‌بردن و اونجا قرار می‌دادن تا توسط پرندگان کوهستانی خورده بشن و دوباره جسد اونها با این شیوه به زندگی و حیات برگرده. اما بعدها از این اعتقاد خودشون دست می‌کشن و اجسادشون رو با قرار دادن در خمره یا چارچوب‌هایی در میان کوه‌ها دفن می‌کردن. میشه گفت که اهمیت اقوام بلوچ باستان به قرار دادن اجساد عزیزانشون در کوه‌ها نشون میده که کوهستان هم علاوه بر نور جزئی از مقدسات اونها به حساب می اومده و در فرهنگ مردم اون موقع جایگاه ویژه‌ای داشته. عقد یا نکاح به صورت کتبی یا خوندن خطبه خاص در تمدن بلوچ‌های اولیه وجود نداشته. اما از اونجا که غیرت و حیای این مردم از آغاز تاریخ زبان زد بوده، باید بگیم که برای ازدواج شروط خاص خودشون رو داشتن. در تمدن باستانی این مردم برای ازدواج هم رضایت زن و هم مرد لازم بوده و همچنین علاوه بر رضایت خود زن باید پدر عروس و یا در صورت نبود پدر یا برادر و فوت اونها رضایت بزرگ و ریش سفید خانواده برای ازدواج زن جلب می شده. یعنی به حساب حداقل 3 نفر باید برای رخ دادن یک ازدواج اعلام رضایت می کرد. تعدد ازواج در میان گروه‌های باستانی بلوچ ممنوع نبوده، اما مشخص نیست که این تعدد تا چه حد انجام می شده و اصلا کراهتی داشته یا نه، چون به هر حال منابع ما هم تا حد زیادی میشه گفت که
نمیتونن همه چیز رو توضیح بدن. اما خب ما تا همینجا میدونیم که تعدد ازواج بوده بین مردم باستان. اما زنا، لواط و ازدواج با محارم در میان این مردمان از جمله بدترین کارها به شمار میرفته و از جمله رسوم جالب توجهی که ما باید واقعا خیلی بهش افتخار بکنیم اینه که در اون زمان کشتن و دست درازی به زنان و مردانی که به سن بلوغ نرسیده بودن در جنگ و یا هر شرایط خاصی از جمله بدترین و نابخشودنی ترین کارها به شمار میرفته. یعنی کشتن یه بچه کوچیک، حالا پسر یا دختر، و یا اذیت کردن اون قبل از بلوغ، حتی در صورتی که خطای بسیار بزرگی انجام داده بوده، باز هم ممنوع بوده. جالبی این قوانین و آداب و سنن اینجاست که بسیاری از جوامع هزاران سال بعد این قوانین رو در تمدن‌هاشون وارد کردن. اما مردم بلوچ از آغاز با این قوانین زندگی می‌کردن. تبحر سربازان بلوچ و معروفیت اونها که حتی در شاهنامه هم به وضوح این موضوع ذکر شده، از جمله مواردیه که حتما باید بهش بپردازیم و نمیشه ازش گذشت. در میان اصطلاحات ارتش بلوچ واژه‌ای به چشم می‌خوره تحت عنوان هول کردن. به این معنی که سربازان بلوچ اکثر اوقات حاضر در رکاب و یا به عبارتی در جایی جمع نبودن. لذا به وقت پیکار و جنگ جارچیان در شهر فریاد می‌زدن تا اونها رو فرا بخونن و بهشون بگن که کجا جمع بشن. به این خبر رساندن به اصطلاح در اون زمان میگفتن هول کردن. از جمله فواید نگه داشتن سربازها داخل یک مکان اطمینان از فرار نکردن اونها در مواقع بحرانی و جنگی. و میشه گفت که از اونجا که مردم بلوچ هرگز هراسی از جنگ نداشتن و فرار از جنگ رو از بدترین ذلت‌ها به حساب می آوردن، لزوم این نگهداری هرگز در جوامع بلوچ حس نمی شده و نیازی نبوده که اونها رو به زور بخوان داخل یه جایی نگه دارن. بلوچ‌ها تا قبل ورود به توران، مکران و زابلستان اقوامی کوچرو، جنگاور و دامدار بودن و تجربه زیادی از کشاورزی نداشتن. اما بعد از ورود به این مناطق با فراگیری فنون اولیه از مردم محلی به کشاورزی میپردازن و صنعت کشاورزی رو بسیار داخل منطقه رونق میدن. زبان اولیه مردم بلوچ هم در واقع همون زبانی بوده که کتاب اوستا به اون زبان نوشته شده. در واقع زمانی که اقوام براهویی، ادرگانی، معاملی، زنگنه، کرمانی و سایر اقوام ماد به ناحیه فعلی بلوچستان مهاجرت کردن، همشون به همین زبان صحبت میکردن. اما خب در طول گذر زمان تفاوتی میان لهجه‌های مختلف به وجود اومد و از طرف خود زبان بلوچی هم دستخوش تغییر شد و نمیشه ما ادعا کنیم که چند هزار سال گذشته و همچنان حالا همون زبانی که بود همون زبان هنوز مونده، چون هیچ زبانی در دنیا نیست که از 3000 سال پیش تا الان واقعا هنوز مونده باشه و همه زبان ها تغییر کردن. در واقع بعد از تسلط قوم براهویی هم بر منطقه توران، برخی سکاهای ترکی که از قبل در اونجا ساکن بودن به سایر مناطق و اقوام دوربر مهاجرت میکنن. اما بخش عمده سکاها حکومت بلوچ‌های براهویی رو بر خودشون میپذیرن و شکست رو قبول میکنن. این بخش از سکاها هرگز مهاجرت نمیکنن و سعی میکنن با برقراری پیوندهای خویشاوندی رابطه دوستانه‌ای با براهویی‌های بلوچ برقرار کنن. با گذشت زمان هم از اختلاط زبان بلوچی اون موقع با زبان مردم سکای اون موقع نهایتاً زبان براهویی به وجود میاد که امروزه تفاوت‌های زیادی با زبان بلوچی سایر مردم داره که میشه گفت حالا دلیل این تفاوت یه مقدار جدا بودن توران از مکران و زابلستان و همچنین مواجهت براهویی‌ها بوده با سکاهایی که به زبان دیگه‌ای در کنار اونها صحبت می‌کردن. لشکر بلوچ‌ها در واقع شامل مردان می‌شده و در طول تاریخ همیشه زبان زد و مورد تحسین همگان بوده و از فردوسی و کیقوباد تا نادرشاه افشار همگی به چنین ارتشی فخر می‌ورزیدند. سربازان مردان از شایر قبایل مختلف بودند و فرماندهان هم افرادی انتخاب می‌شدند که تجربه جنگی بیشتری داشتند. پیرمردها هم که توان حمله زیادی نداشتند به محافظت و دفاع از قلعه‌ها و زنها و بچه‌ها می‌پرداختند. شلوار به پسران یک پدر در یک خانواده میگفتند که رهبری اونها با شخصی به نام کدخدا بوده.
پارین به مجموع شلوارهای یک عشیره میگفتن که ریاست اونها با شخصی به نام کلانتر بوده. جوک به مجموع پارینهای یک طایفه به ریاست شخصی به نام مهتر میگفتن. بولک یا تمن هم به مجموع جوک‌های چند طایفه میگفتن که رهبری اونها با شخصی به عنوان میر بوده و میر میران هم شخصی بوده که ریاست چند تمن یا بولک رو بر عهده داشته. توضیحاتی که چند لحظه پیش ارائه دادیم در واقع سلسله مراتب ارتش بلوچستان بوده و همونطوری که الان ما سرهنگ و افسر و حالا سرباز و اینجور چیزا داریم، اون زمان هم ما سلسله مراتبی داشتیم که خاص خودمون بوده و افراد با توانایی ها و اختیارات مختلف با این عناوین درجه بندی می شدن. با توجه به این درجه ها و این عناوین میشه گفت ارتش مردم بلوچ در زمان خودش بسیار منظم و شامل سربازانی با نقش ها و تاکتیک های ویژه خودش بوده. اهمیت این موارد اونجا مشخص میشه که این عناوین نشون دهنده نظام دقیق و حساب شده مردم بلوچ هستند. اون هم در چند هزار سال پیش، زمانی که بسیاری از مردم اصلا نمیدونستن که جنگ سیستماتیک چیه و جنگ‌هاشون محدود می‌شده به یه سری جنگ‌های قبیله‌ای بدون هیچ گونه نظم خاص یا هدف ویژه‌ای. مثل همیشه منتظر نظرات و حمایت‌های شما هستیم. با تشکر که تا اینجا همراه ما بودید.